به نام حضرت دوست، هر چی داریم از اوست، هر چی هم که نداریم حتما مصلحت اوست. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز، بینندگانی که هر جای این کره خاکی نشستن و الان برنامه کوچه خاطره ها رو دارن تماشا میکنن. سلام عرض میکنم. امروز هم در خدمت یه پیشکسوت دیگه، اما این دفعه با دفعه های قبل خیلی فرق میکنه. یادم که از بچگی به ما از آب و هوای شیراز گفتن، از آثار باستانیش گفتن، از تخت جمشید گفتن، از حافظیه گفتن، خلاصه و خلاصه از خیلی جاهای شیراز به ما گفتن، اما از پهلواناش نگفتن. شیراز همه این خصوصیاتی که داره، اما پهلوان و پهلوانهایی رم داره. امروز در خدمت یک عزیزی هستیم که اگر بخوام بگم چهره آشنای شماست. همه ایرانی نیست که این عزیز بزرگوار رو نشناسه. میریم یه برنامه میبینیم، برمیگردیم در خدمت شما. بله عزیزان، در خدمت پهلوان خلیل عقاب هستیم. پهلوان خلیل عقاب رو شما با زندیات فردین و ارهام صد در یک فیلم، این فیلم رو فکر میکنم همه ایرانی ها دیدن. من سلام عرض میکنم خدمت شما بزرگوار، این افتخار نصیب ما شد که امروز در خدمت شما باشیم. من عرض سلام دارم خدمت شما و همکاران محترمتون. انشاءالله که لیاقت داشتم که در خدمتتون باشم و برای این برنامه که تهیه دیدید بندم در مقابل شما حاضر هستم برای جواب گویی. بله، ما یه جایی نشسته بودیم استاد بزرگوار، قبل از اینکه خودتون رو کامل به بینندگان معرفی کنید، یک جمعی بود نشسته بودیم، یک تلفنی به من شد، من این تلفن رو برداشتم، سلام علیک کردم، کسی نبود جز آقای رامین رامینفر. سلام و اول پرسی و فلان اینا. گفت چرا نمیدین خدمت استاد پهلوان خلیل؟ یکی از دوستان که اونجا نشسته بود با تعجب گفت مگه ایشون زنده است؟ برای همین ما امر اطاعت کردیم، ایشون دستور دادن، امروز خدمت شما رسیدیم. حالا میخوام این شناسنامه شما رو ورق بزنیم. اولی صفحه شناسنامه‌تون چی نوشته؟ همه اونا رو به بینندگان عزیز بگید، این خواسته مردمه. بفهم. با عرض سلام حضور هموطنان عزیز، شنوندگان، بینندگان، عرض سلام دارم مجدد. بنده پهلوان خلیل عقاب معروف دنیایی هستم، به این لقب شناخته شدم. متولد شیراز، شهر گل و بلبل که معروف هست. فرماد که هر باغبان که گل به سوی گلشن آورد، شیراز را دوباره به یاد من آورد. شهری که توش دنیا آمدم، پرورش کردم، بزرگ شدم. خب افتخار میکنم به همین، حالا در حضور شما عزیزان هستم و در حضور شما عزیزان هستم که فرماشید صحبتی دارید، بنده در جواب در خدمتتون هستم. زنده باشین انشاءالله. شما شیراز به دنیا آمدین، تا چند سالگی شیراز بودید؟ خدمت رو گرز کنم
تولد من سال 1303 در شیراز تولد شدم، در همونجا هم نشو نما کردم، مدرسه رفتم، تحصیل کردم. خدمتتون که عرض کنم بعدم که پایان مدرسه شد شروع کردم کارهای ورزش رو شروع کردم. ورزش شروع کردم، با دقت جلو می رفتم، با دلگرمی خاص جلو می رفتم. بعد از تو خوب نشونه هایی در راه کارهای ورزشی انجام دادم. چند سالگی؟ تقریبا تا سن از 12 سالگی ورزش شروع کردم. و از سن 20 سالگی هم شروع کردم به عملیات پهلوانی. یعنی اول کارم علاقه زیاد داشتم به وزنه برداری، چون یه شکستی که تو پام اتفاق داد، تصادفی اتفاق داد، دیگه از پا اینجور شدم دیگه، ولی این کار زورگری رو دوست داشتم، انحراف پیدا کردم به همون کارهای سنگین و نمایشهای پهلوانی. خیلی هم علاقه من بودم، خیلی علاقه مندم که با همه که پام شکسته ولی اهمیت ندادم، رفتم جلو. مدتی هم در کار سینما کار کردم. خب حالا به سینما خواهیم رسید. اول اینکه می‌خواستم بدونم که شما به شیراز متولد شدید، دوران نوجوانیتون شیراز گذروندید. بله بله. از برادرها، از پدر گلتون نمیدونم در قید حیات هستن، بدونم چند تا برادرید و بله. چندمین فرزند خانواده هستین؟ خدمت شما که عرض کنم، ما در از مادر اولیمون دو خواهر و دو برادر بودیم. بله. که فرزند بزرگ که اولین فرزند بود، خواهرم است که هنوز الحمدلله زنده است، زنده باشن ان شاء الله، چندین سال از من بزرگتر ان شاء الله. و بعدش یک پسر میاد دنیا که اون تصادف میده، در حوض خفه میشه و بعد از اون دیگه من پیدا میشم. یعنی اون دو ساله خفه میشه من دنیا میام. بله. که دیگه من عزیز میشم چون اونا دنیا میره. منم خیلی نحیف بودم، خیلی ضعیف بودم، همچی جسه هم نداشتم مثل اون بودم. اینی که دیگه بعدش هم نشون مای کردیم و مدرسه رفتیم و حتی مدرسه هم قبول، ولی خیلی بچه پر جنگ و جوشی بودم، خیلی زرنگ و چابک بودم در این حال. اینی که طوری بود که تو خونه خیلی دیگه از دستم عاجز شده بودن و گفتن بفرستیمش مدرسه. موقعی که 6 سالم بود بردن مدرسه من قبول نمی کرد، می گفت که 6 سال ما نمیتونیم، باید 7 سالش بشه بیاد مدرسه. بعد دیگه با اصرار پدرم اینا، اون مدیر مدرسه هم آقای حسن اسلامی خدا رحمتش کنه، من دوست پدرم بود، قبول کرد. گفت ما این قبولش بکنم، شما عدستش عاجز شدید، بخواد بیارد سر ما بندازه، عیب نداره، ما نگرش میداریم. بالاخره ما رو گذاشتن سر کلاس و گفتن فقط مستمع آزاد باشه، اسمش نمیتونه تو دفتر بنویسیم، چون وقت با آدرس میاد بگه 6 ساله چرا قبول کردیم، ما مستمع آزاد بودیم. ولی یه مستمع آزادی بودیم که درس هایی که به اونا میده، به بچه های دیگه، به شاگرد ها دیگه میدادن، من بلافاصله از حفظ میشدم. طوری شد که دیگه با هم اون بچه ها من رفتم کلاس دوم. بله. کلاس دوم ابتدایی. کلاس دوم ابتدایی، یعنی قبول شدم، تو درس هم خیلی خوب بود، قبول شدم، دیگه ادامه دادیم 6 ابتدایی و دیگه تا متوسط هم طی کردیم. ولی دیگه اینقدر این، حالا اگر لازم هست بگم که بلد. مثلا من چطور شد که رفتم تو این کار ورزشی؟ کار ورزشی، بله حتما. سوال همین بوروگرافی خانواده رو می‌خواستم تموم کنیم بعد بریم. بعد چند سالگی ازدواج کردیم؟ من اصلا به فکر ازدواج نبودم، همش به فکر که بودم که مثلا این وزنا رو سنگین تر کنم، این کار رو بکنم، وزن چهاردار رو بکنم، پنج از این چیزا. ولی خب دیگه من اینطور که فهمیدم، اینطور که خب شنیدم و در بعضی کتاب خواندم، اصولا مردها در سن 40 سالگی که میرسن اگر ازدواج نکرده باشن، اینا یه حس تنهایی بهشون، بله هرچند فامیل دورشون هست، بله، ولی یه حس تنهایی بهشون رخ میده که اینا میرن به طرف ازدواج. و منم هم طور شدم، اصلا به فکر ازدواج نم، یه دفعه نمیدم به هم شد دیگه، بله. دیگه ازدواج من 45 سالم بود من ازدواج کردم. بله. بعد حاصل ازدواجتون 45 سال، یعنی چند سال طول کشید؟ نه نه نه،
به ازدواج کردین، خدا بهتون اولاد داد چند تا؟ آها، یه دونه به هم داد، یه دونه به هم داد که اون یه دختری هست که الان 26 خارجه. و بعدش هم دیگه این ابراهیم گیرم اومد. بله همین دوتا. بعد دوتا فرزند داره. دوتا ابراهیم و اونم شهرزاد، همین دوتا. اون دخترم این پسرم. انشالله زنده باشن، سلامت باشن، ما هم به وجودشون افتخار میکنیم. خب از حالت خانواده که بیایم بیرون، میخوام بدونم که پهلوان چند سالگی ورزش شروع کردن؟ از 12 سالگی شروع کردین؟ کی متوجه شدین که این کار رو باید ادامه بدید، به پهلوانی برسید؟ خدمتتون که عرض کنم، عشق و علاقه ورزش از جای شروع شد که یکی از فامیلای ما ورزشکار بود، ورزش باستانی میکرد. منم کوچیک بودم، سنم کم بود، شاید 10 سالم بود. یه روز من تو منزلشون که اومدم، دیدم از تو حیات، تو خونه های قدیم، خونه های بزرگ و تو دورش اتاق و اینا بود، این منزل بزرگی بود. خب ما میرفتیم با بچه ها دیگه تو منزل بازی میکردیم، خونه ما روبروشون بود. بعد از ششم خود دیدم که دوتا از این میلا تو تاخچه گذاشته و این چیزا. من بودم چی هست این؟ اومدم، اکبر آقا بود، فامیل بود با خانواده من، فامیل بود. گفتم اکبر آقا اینا چه؟ گفت اینا میل گبرگه هست. تو گبرگه چیه؟ گفت اینا مال زورخونه هست. و گفتم چی کار میکنی به اینا؟ اوردشون به اینو بلا کرد با اینا، از این میلای ورزشی، میلای ورزشی، ولی میلای زور کنه بلا کرد با اینا، گرفتن اینا. و بعد گفتم اون چیه؟ که اونم تخت شنو گذاشت زمین، چند تا شنو رفت و یه چیزا. گفتم من نمیرم اینجا شما خیلی ورزش بکنی. گفت نه، من زور خونه میرم اینجا، بعض وقتا که نمیتونم برم اینجا ورزش میکنه. گفتم زور خونه کجاست؟ چیه زور خونه؟ گفت که حالا چی میپرسی زور خونه؟ گفتم خب من دوست دارم، زور خونه کجاست؟ گفت که یه محلی هست. شروع کرد تعریف کردنه که من کنجکاو شدم. گفتم که میشه اکبر آقا منم ببری زور خونه؟ گفت تو بچه هستی، راد نمیدن بچه ها، راد نمیدن زور خونه. گفتم من اول تو میام، منه ببرم اونجا. گفت باشه میبرم. آقا یه شب ما رو بعداش بر زور خونه، و اتفاق فصل زمستونم، تمام سرد. این دست من هم تو که گرفته بود رفت تو، یه پرده درست کردن سنگین، نمیدونم که بعدا میگفتن این به نام جل زورخونه، جل در زورخونه است. که بعض وقتا بعضی ها رو تشبیه میکنم، میگم بابا تو جل در زورخونه شدی، ما رو ول نکنی. به هر حال این حالا رفت تو دست ما بودست، حالا ما روی در روی پرده سنگین گرفته، میگو بیا تو، کشید ما رو پدر پس کرد و ما رفتیم تو جل سنگ. اینا رو میزدن برای که زمستون مثل هوا گرم باشه، ورزشکارا سرمو نخورن، درسته؟ بله چیپ میشد. بله دیگه ما رفتیم و تو دورا نگاه کنیم، عکس های ورزشکارا به در و دیوار، و یه گودی هست و یکی هم میکنه نشسته درست هر میگن، اصلا اون هوا و اون فضا اصلا منو گرفت. نشستیم چینا ورزش میکردین، در سرتون ندم. اون یه شب که من رفتم اونجا رو دیدم، همجور منو کشون تا حاله که اینجا در حضور شما نشستم. اینی که مسئله است، میگن که همیشه چیزای جلو بچهاتون بیاری که چیزای منحرف کننده نباشه، چیزای بد نباشه، چون واقعا مغز بچه ها گیرایش خیلیه. هرچی خوب بیاد جلوشون اونو میگیرن، هرچی بد بیاد جلو خدا نکرده اونو میگیرن. اینی که بزرگتر باید همشه سعیشون این باشه که چیزای خوب همیشه در جلو چشه بچه هاشون نیا بذارن، که چیز بد یاد نگیرن. درست. بله در سن 12 سالگی ورزش رو شروع کردید. و این فکر میکردی یه روزی مثلا آهنه به اون بزرگی رو خم کنی، و نمیدونم فیل رو از جا بلند کنی، و نمیدونم این کار فکرش رو میکردی؟ ولو پدرم اینا وقتی میشستن یه تعریف هایی میکردن، مثلا اینم بود، مثلا میگفتن یه پهلوانی بود در آمد حسن سقا، دور هم میشستن، من بچه بودم مثلا گوش میگرد بودم چیکار میگفتم، یه وزنه سنگی رو بند میبست بهش، بودن دونش پرد میکرد پشت سرش، بعد فلان کسکی بود دوتا اسب میبستن به دستش، اسبا رو میزدن اسبا نمیرفت، فلان میکرد.
عجیب بودم، یعنی این چیزا میشه؟ خدای من، اصلا برام خیلی عجیب بود. بس خواستن توانستن همین. بله، تو این که بعد از اونی که من عرض کردم خدمتتون، شروع کردم به وضع بهداری به خاطر شکستن پام دیگه نتونستم ادامه بدم، دیگه رفتم تو این کارا. حالا اونم یه فلسفه داره که چطور شد که من اصلا وارد اون کار شدم. خب اگر اجازه بدید. خب دیدین عزیزان، قابل توجه جوانان عزیزی که خودشونو به تنبلی زدن. من از جوانا گلگی ندارم، ولی ببینید پهلوان ماشاءالله 88 سالشونه. دیدین به چی زیبایی داره ورزش میکنه. واقعا ما خودمون الان اینجا هیجان گرفت که بلند شیم اینجا ورزش کنیم. میزنم به تخته ماشاءالله، هزار ماشاءالله. ما از خداست. بله. خب تا اونجایی که من اطلاع دارم شما به 37 کشور جهان سفر کردید. بله بله. میخوام بدونم که اولین بار که پهلوانی رو شروع کردین ایران بوده یا خارج از ایران؟ خدمتتون که عرض کنم دورانی که من تو ایران به اصطلاح پرسه میزدم تمام شهرهای ایرانو، این مثل مکتب بود برای من. بله. که خوب ورزیده بشم تو کارام، بتونم از عهده همه کارها خوب بر بیام. بله. و اونجایی که خب دیگه حالا خیلی مهم است، من یادم میاد اولی که این کار پهلوانی شروع کردم، دو تا از همین وزنا که هر کدوم از اونها 33 کیلو وزنشونه، دو پوت بهش میگن، سنگای مال روسیه، دو تا از اینا رو به دندونم میگرفتم، دو تا به دستم میگرفتم، اینقدر فشار با هم درصد که برصد که بیشتر از 19 سال من بود. بله. چطور شد که من تو 60 سالگی یه دفعه 410 کیلو رو گرفتم به دست دندون بستم؟ اون وقت که جوان‌تر بودم که. بله. ولی میدونید کارا تمرین میخواد. تمرین. یه قسمتی از این برنامه ها کسبیه، یعنی این وزن برداریه. بله. باید خود وزن بلند کنه، بذاره زمین، لیفت کنه، بذاره بالا، تو کم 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 یک کیلو یک کیلو بره بالا. بله. تو برسه به حد نصاب. این هم همونه. این به خاطر همین که من تو سن مثلا 60 سالگی هم این کارا رو میکردم، برای که دیگه حالا بعد یه توضیح بهتون میدم راجع به مثلا اونجایی که الان شما
یک کامیون پر از جمعیت بله از اون بله. از روی شما رد میشه بله بله یا مثلا فیل رو از جا بلند میکنه این که دیگه حقیقت داره بله. که خب چطور میشه هم بازم هم گفت عرض کردم کسبی تمرینه تمرین ببینید هر ورزش انواع و اقسام داره دیگه بله. یکی دونده است یکی کشتیگیره یکی وزنه‌برداره یکی شناگره بله. اینا مثلا یه شناگر عضلاتش ورزیده میشه که برای اون کاره بله این عضلاتش در کار میفته یک کشتیگیر عضلاتی که بگیره و بکشه و فلان کنه او عضلات اوناش میکنه یه وضع بعدار عضلات پا و کتفش اینا بود هر کدام اینا در اون مسیری که کار میکنه او عضلات در اون مسیرش قوی میشه برای اون کار به همین دلیل مثلا یه وضع بعدار نمیتونه به یک کشتیگیر بزنه زمین یا یک کشتیگیر هم نمیتونه به وزن اینی بلند کنه و هر دوشون هم ادعاش او به حد مثلا قهرمانی رسیده اونم به حد قهرمانی رسیده اما نه اون میتونه کار اونو بکنه نه اون میتونه کار اونو به خاطر این هست خدمت تو که عرض کنم این به خاطر همین بود که این در اینی که من مرتبی کارار میکردم حالا یه تعریف اجازه بده براتون بکنم خواهش میکنم بفرم من ایتالیا که بودم یه خودی این کمرم اینا یه خودی کمی درد میکرده دا رفتم پیشی که از دکترها اول عکسار نگاه کرد بعد گفت تو سالمی؟ گفتم که آمد چطور؟ گفت من با این کارهایی که میبینم تو این عکسات میبینم فکر نکنم تو سالم در رفته باشی من. گفتن نه ولی من سالمم گفت بلند شو واسه بینم آقا بلند شدیم ارتوپد بود دیگه آقا دست گذاشت پشت گردن ما هم تو هم تو هم تو هم تو پس بای ما گفت جدی تو هیچی دیگه گفتم نه بعد این عکس رو دید من. گفت تو این عکسی که این وزنه رو بودندونت گرفتی و این دوتا وزنه رو گرفتی گفتم خب گفت تو اگر اون دوتا وزنه رو دست نگیری این وزنه که به دندونت هستن تو رو میکشن به طرف زمین بله آقای صالحی عزیز اگر امکان داشته باشه وزنه ها ردیف با دندون بلند کرده بعد دو وزنه سنگین هم رو دستشون دستم. قرار گرفته بله. یعنی سوال کرد گفت خب چرا این دوتا رو دستت گرفت گفتم آقا گفت به خاطر تو به خاطر این وزنه یه تعادل برای خودت درست کردی توازن بله. یعنی اگه دو تا وزنه دستت نباشه تو این وزنه اینقدر سنگینه که تو رو میکشن به طرف زمین بله. گفتم درسته گفت پس اینجاش قبول داری گفتم بله گفت خب تو نگفتی در حال که داری این کار میکنی یه دفعه نخای تو پاره بشه من نخای تو چیه واقعا خیلی حرفه خیلی حرفه گفتم آقای دکتر گفت بله گفتم من 50-60 سال این کار کردم نترسیدم من با یک کلمه الان که شما گفتی من ترس برم گفت حالا میترسی گفت نترس که وقت این برای من تشریح کرد گفت تو این عضلات از این پشت گردن تو این پشت پاد تو این مسیر بوده قوی شده بهمیشه. که تو از اون اول جوانی نمیدونستی دو وزنی ولی الان توی سنت داری میگیری به خاطر تو در مقابل این کار ای عضلاتت قوی شده بله که تونستی تعادل بخند حالا به هر حال خدمتتون که عرض کنم بایسی. کارهای ما اول تو ایران شروع کردیم کار پهلوانی رو ادامه دادیم تا یه خورده‌ایش هم شروعش هم در خود ایران شد بله بند کارو زورخونه که انجام دادیم اینا حالا داستانش خیلی زیاد هست که چطور شد من حتی مرشدی داشتم خدا رحمتش کنه مرشد خلیل اونم اسمش خلیل بود خلیل خلیل پریور آره خدا رحمتش کنه این که من زورخونش میرفتم اونم خب پدرم میشناخت خیلی احترام میکرد منو براش کمکش میکردم این چیزا صدام بد نبود مرشدی رو یاد من داد حتی من رو سردم زورخونم نشستم که هنوز عده قدیمی هم هنو همون آقای شیر خدا هم که الان فعلا هستن یادشون بخیر بله. ایشون هم اطلاع داره از کار میگو اومدم دیدم ضربتو دیدم صداتو دیدم حال کار نداریم به هر حال من اینا رو آموختم تا اینکه زورخونم در شیراز یه زورخونه در شیراز تو به اصطلاح محل خودمون با بچه های محل جمع شدیم و یه جایی پیدا کردیم و که به درد زورخونه بخورد هر کسی او بنایی میکرد او نجاری میکرد و بانگه زورخونه رو بس محلا و هم درست کردیم درست کردیم بعد از آبادان یه چند تا خانواده شیرازی بودن که اینا چندین سال پیش رفته بودن در آبادان اونجا زورخانه درست کردن زورخانه به نام باشگاه پولاد درست کرده بودن اینا به نام برادران ماهر
برای اینا باب سرخونه باز کرده بودن، اینا اومده بودن شیراز برای فامیلاشون بینن، اتفاقا نشدن یه ماه زورخونه اینجا هست کردن یه سرم به زورخونه اینجا بزنیم. زورخونه ما هم جدید تأسیس بود دیگه. اینا اومدن ولی خوب برادر بزرگش خیلی شیرین کار بود، کار قشنگ میکرد. اینا وقتی خواستن ورزش تموم شد برن بغل سردم که رسید خواست بر بیرون، گفت شما دوست داری بیای آبادان؟ آبادان اسمش شنیده بودن. بله نرفته بودی؟ نه بل. گفتم چطور میگم؟ گفت ما اونجا زورخونه داریم، اگر بخوای بیای آبادان اونجا بیاد اونجا برای ما کار کنید و فلان کنید. ما دوست داشتیم یه پروازی بکنیم. حالا به هر حال رفتیم اونجا و زورخونهشون تحویل ما دادن و ما اونجا، اون داستانشون هم زیاده. تا اینکه یه زورخونه خرمشهر بوده که از شبها بچه شیرازی ها گفتن که یه زورخونه خرمشهر، امشب بیریم خرمشهر. ما رفتیم اونجا، اونجا دیدیم اونجا هم یه آقای هست به نام خدا رحمت کنه، آقای مرحوم آقای تمامی، که اونجا باشگاهی باز کرده و زورخونه باز کرده بود. اونجا ما آشنا شدیم و حالو کار ندیم که چجور شد که اونجا ما رفتیم موندیم دیگه. بخوام بگم یعنی تو زورخونه که موندیم، زورخونه رو تحویل ما دادن و ما اونجا رو میگردادیم. بعد دیگه یه آقای یه روز نشسته بودیم در زورخونه، سر درش تو خرمشهر یه قهوه خونه بود، قهوه خونه شاطر بهش میگفتن، خدا بیامرزش. ما اینجا روزا که بیکار بودیم روی تخت اینجا لم دیدیم، دیدیم یه روزی آقای اومد و کل شاق و سرش و صورت خوب و شاق و سرخ و اومد و از قهوه‌چی پرسید، گفت که این زورخونه درش کی باز میشه؟ حالا من نشستم گوش میگرفتم. گفت که چطور مگر؟ گفت شبا باز میکنن. گفت که کی ادارش میکنه؟ گفت همون آقا که اونجا نشسته بود. اشاره کرد به من، اومد پهل ما سلام علیه کردیم اینا، نشست بندم گفتم حضرت عالی. گفت شما یه زورخونه؟ گفتم بله جون من مشهد یه زورخونه هستم. گفت خب، گفتم شما معرفی کن. گفت من اسمم پهلوان علی چارلیست. پهلوان علی چارلیست. عکسی که گرفته بود یه نقاب زده بود مثل زورو، یک کل شخم سرش رو پلاکاتش نشونه بدن. گفت من معروفم به نام علی چارلیست، نمایش میکنم. گفتم خب مقصودتون چیه؟ گفت من بخوام این زورخونه رو ببینم، اگر بشه اجازه بدید، اگر بتونم من اینجا یه نمایشی بدم. کلیر رو برسیم بودیم، دستم رو رفتم در زورخونه رو باز کردم و زورخونه رو نگاه کرد. فضاش هم خیلی بزرگ بود و از اون تاقای قدیمی ها داشت و زورخونه خوب بود، بنای قدیمی بود، سردم حمامی کرده بود از زورخونه. گفتم خب، گفت به جای خوبی هست و نفرات هم جمعیت هم بیاد خوب میشه بشینن و فلان. خب چیکار باید بکنیم؟ گفت من دیگه یه آگهیای دارم میدم، یا یار شما زحمت بکش بده دست بچه ها پخش کنه. فا کلا اسکراش دوربا کردیم. گفتم خب دیگه چه؟ گفت یه وزنه هم میخوام، یه هالتری هم میخوام، یه 100 کیلو باشه. گفتم خب شما 100 کیلو رو چیکار میکنی؟ گفت من 100 کیلو بودن دونم بلند میکنم. از همین وزنا دو تا از این وزنه ها داشت. بله ما آقای بود، آقای حاجی موسی، که حاجی موسی انوری بهش میگفتن، اونجا هم مسافرخون داشت هم باشگاه خلیج داشت، باشگاه ورزش خلیج. خلیج آره. حاج موسی به ما دوست بود. ما رفتیم گفتیم حاجی، گفت بله. گفتم این هالتر تو به ما بگو برای چی میخوای؟ گفتم پهلوانی اومده بخواد نمایش بده میخوام. گفت باشه بگو بر بیام ببرم. ما هالتر بچه‌ها گفتم بعدش هم بردم تو زورخون گذاشتم. چیزایی که میخواد به بچه‌ها گفتم براش درست، آهن میخواست، چی میخواست، فندون و چیز از چیزا. اینا رو که صحبت کردم میخوام بگم که پیدایش اینجا از کجا شد؟ از کجا شد؟ ما کره پهلوانم خوشمون اومد ازش. پهلوان وزنرم بودن دونش گذاشت و وزنرم بلند کرد و صد بلند دیگه. آهنی هم آوردن رو دماغش گذاشت و یه میله بود چهار نفری برای فن که رو دماغش خم کرد و یه چند تا نمایشه دیگه. آی وزنرم بودن دونش بعد کرد و یه چیزا و خوشون و دستکاراش. آقای پهلوان شما میرم مسافرخونه میخوابیم، ما شما که آقای پهلوان میرم و خودمون تو زورخونه خودمون بودیم. ما هم بعضنا شما هم داشتیم باش کار کار میگرد به قول معروف ناخونک میزنیم به چیزهاش درست رو ندهیم. این همین نمایشی که این داده و اون زورخونه که اونجا تو ماری کشید تا اونجا اینجا این شد.
انگیزش از اینجا شد که ما آقای دیگه خودمونی یا پهلونم نمایشاش داد و رفت به امید خدا آقا ما پشت سر شروع کردیم کارهایی که اون میکرد تو زورخونه تمرین کردن وزن با دندونم بلند بکردم اون کار بکن اون کار بکن. اولین نمایشو در باشگاه خلیج مال حاجی موسا انوری ما اولین نمایش تو خرمشهر اونجا خودمون دادیم. تمام اون بچه های گمره که خرمشهر همه دوستمون بودن، این کرده های اونجا همه دوست آشنامون بودن، تمام اینا آقا همه ریخن اومدن نمایش ما ساز و نغاره رو گشتیم اون بالا و زمان وقت میخواست این چیزها رو کم تعییز میشه دادم دیگه افتادیم خلاصه تو شهرستان ها و یواش یواش سال به سال سال یه جلو رفتیم کار کردیم تا مراحله که بعد دیگه حالا دیگه خب این داخل ایران های داخله بعدی کارهای سنگین هم شروع کردیم مخصوصا همین تمرین هایی که اسب مثلا من توی مجله الان هست اینجا مثلا رو نردبون من اسب رو کشیدم اینم بعد شما این بله حتما این نردبون که ببینید اونجا درست کردن برای من بله. باستاب این کارتون در اون کشورهایی که رفتید چند تا کشور رفتید؟ من اولین نمایشم اولین اولیشو که در ژاپن دعوت شدن حالا واسه که تو آلبوم هم هست تقدیرنامه که نوشته از تلویزیون فوجی به من داده حتما بینندگان عزیز میبینن این کارها رو بعد نه مثلا تقدیرنامه توش نوشته چه سالی من ژاپن توکیو کار کردم بله اونجا هست بله حتما میبینیم بله از اونجا دعوت اونجا گرفتم اون کار که ها راجع به این من البته اسب رو بلند میکردم بله یعنی اسب رو میکردم چجوری بلند میکردی؟ هم تو مثل اون که بستم به خودم بله بله بستم به خودم از نردبون میرفتم بالا اونجا که رزدم من اسب میخواستم دیدم خیلی معذرت میخوام بعد رفتن این اولاغه رو آوردن بله گفتم من از شما اسب خواستم بعد اولاغه گفت آخه ما اینجا شما اسب گاری میخوای بله اینجا ما گاری نداری که اون اسب بشه اسبای دیگه هم که مال اشخاصی هستن اسبای دونده و رئیس هستن که یه دفعه مسابقه میدن چندی میلیون دلار برنده میشن نمیدن به ما کیشون ببنده به خود انجی بری بالا اینم ما رفتیم از باغوش التماس کردیم یا لاغه رو به ما دادن اینم سفارش کردن خب بریم نره باشه که دیگه ما اینجا مجبور شدیم این خرر به خودمون دور از بحثی ما رفتیم اطلاع بالا ولی وزن دستم بود که چقدر باید وزن رو به خودم ببندم برم بالا این من برای من فقط وزنش شرط بود به. که چقدر میتونم حالا هر شیئی بود من بلند بکرد به اون وزن باشه مثلا یا مثلا 800 کیلو باشه یه تن باشه یه تن هر چی باشه چیزی که باشه ماشین باشه اون جنوره دیگه باشه من به اون وزن باشه بلند بکرد بلند بله. خب خیلی شیرین زیبا صحبت میکنید دادم سیر نمیشه باشه. امیدوارم بینندگان این برنامه هم لذت برده باشن و حالا هستیم با هم بریم یه برنامه ببینیم برگردیم با خدمت شما و بینندگان این ورزش باعث شد شما برین سینما به دعوت کی هستن اومدین سینما آها خدمتتون که عرض کنم بنده بعد از اون که واقعا دورون زدم تو تمام ایران شهرها رو گشتم و همکار پهلوانی مثل که دیگه دیدم برم تنگه باید برم یه جای دیگه بند گاهی وقتی یادم یه فرمایش مولا حضرت علی علیه السلام صلوات الله علیه که فرمود کوش کنید به شهرهای بزرگ بند میگه زعاب خورد ماهی خورد خیزد تو حوض خونه ماهی کوچیکه ولی تو دریا نهنگ پرورش میکنه به خاطر همین دوست میداشتم دیگه برم کوچیک بود دوست داشتم پرواز کنم برم جاهای دیگه یعنی که یکی از دوستانم بود آشنایی داشت و اینا فراز زمان فرانسوی هم ولی هنرمند خوبی هم بود و خارج رفته اینا راهنمایی کرد و خلاصه ما وضعیتی جور شد که ما بریم خارج واجه فرمودید و حالا دستبار جمع کرده بودم که برم یک روز تو خیابون همه چی آماده کرده بودم اون وقت این مسافت خارجم آسون بود مثال نبود من یادم میاد نمیدونم اون سفارت نمیدونم امریکا کجا بود اونجا
یکی دوستم هم داشتم بهم میگم نمیخوام بیرون اونجا آمریکا گفتم برم چیکار کنم گفت حالا میرم اونجا ویزا بدم میرم کنم اونجا خلاصه ما اینجا گفت که این برخورد کرد به کی به این آقای به نام خدا رحمتش کنه آقای جنتی شیرازی آقای جنتی شیرازی بله روحشون شاد بازیگر توانا بازیگر توانا بازیگر تئاتر و اینا خیلی بود بله همشهریمون بود خدا رحمتش خدا رحمتش کنه بله آقای من تو خیام دید و گفت بله کجا اینا و اینا ما ساده گفتم به چی دارم کوچ کار میکنی کجا میری گفتم والا دستم جمع کنم برم خارج گفت خب خارج ما چی میخوای بری گفتم والا میخوام برم دیگه گفت خب بریم اونجا برام کاری و هرچی پهل میکنه گفت بابا بل کنی کارار دیگه یه شعری هم برام خون یه تبه شعرم خدا رحمتش کن داشت گفت گذشت آن زمان پهلوانگری و نمیدونم داشگری و پهلوانگری گفتم خب چطور گفت الان دور دور سینماست فلانه بیساره بو بیو من یه داستان قشنگی نوشتم قدیما یه هنرمندی هم بود به نام آقای مصدق میگفتن یا بله آقای مصدق بله این رولی که مثلا بعدن که آقای چیز بازی میکرد آقای مطیعی بله ناصر ملکی ناصر مطیعی بازی بله. میکرد این رو نقشه رو اون بند خدا بنیانشون گذاشت بله اون گذاشت کلا مکملی رو گذاشت داره بله گفت من این داستان رو چیز نوشتم رو آقای مصدق نوشتم اینا الان که شما رو دیدم قالب شماست بله گفتم خب من کسی اینا گفت بیا بیرم آقا دست ما رو گفت کجا بودم چهاره مهنا بله گفت ما این بالا یه دفتر داریم بیا بیرم بالا آقا دست ما رو گرفت ما رو برد اون بالا این دفتری و عکس های هنرمندا به در و دیوار و اینا نشستم اینا گفت من یه داستانی نوشتم و الان این داستان به دردشون بخواد گفتم چی گفت شکوفای امید من نمیشه بله آقا برای ما خوند و خوند و خوند اینا و گفت نقشه اول چطور هست اینجوری اینجوری شد گفتیم باشه بازی میکنم کار میکنم خود آقای شیرازی خود آقای کارگردانی میکرد نه. یا نویسنده با بود؟ نه اولین فیلم من آقای رضا صفایی آقای رضا صفایی به دعوت رضا صفایی به دعوت رضا صفایی گفت کارگردانش با آقای رضا صفایی هستن اینا و خلاص اومدن جمع شدن اینا و دیگه من که راه رواش سینما رو نمیدونستم که اینا خودشون بلد دارن حالا کی باید بیاد کی کجا باشه بادرم شو آقای ظهوری و مرحوم یادتون بازیگر خانم نادره بود دیگه بخیر فریبا خاتمی بود دی خدمتتون که عرض کنم چیز بود آقای علی آزاد بود علی آزاد عکسش دارم ولی اینجا گرفتم اینجا شیخش بود عکسش اینجا خدا بیامرزه اول فیلم اون ما اون بابا باز کرد دیگه افتادیم تو کار سینما آره دیگه بعدش گاه حالا بعدش درست کنیم مرد سرار درست کنیم اون درست کنیم درست کنیم که دیگه آخرین فیلممون هم شد مردان خشه اکنون عملیات پهلوانی و محیرالعقول پهلوان شیرزاد و پهلوان آقا نصیر خودمون رو تماشا کنیم تف بزنید خیلی هم باتتون خیلی هم ممنون امروز چه برنامه جالب توجهی دارد اینجا اجرا میشه ماشالله به حفاظ ماشالله به این حفظ بالا ماشالله به این هیکلی رهنا ساکت پهلوان آقا نصیر میخواد زنجیر کار کنه ببینیم که یه زنجیری کلوفتی آهنی است زنجیری ساعت بغلی هم نیست علی یاره کف و اکنون پاره کردن و جرواجر دادن یک سینی مسی این پهلوان با یک حرکتی قولاسا سینی بیزبون مسی رو از وسط جر میده بر حسود لعنت بر چشم بد لعنت الهی که بشن به قربون احمد به اون شیری که خوردی میبشن تشدید کنید بابا خدمتتون که عرض کنم اول خب اول آشنایی من بود با مرحوم پردین خدا بیامرزه خیلی هم اعتراف میذاش خیلی هیچ وقت نزد من میرسم قبل از من دور میگه و پهلم و سلام خب با تربیت و ورزشکار خوب به هر حال صحنه ای بود که ما قرار بود
که ما زیر ماشین میخوابیدیم این چیزا، بعد از این که اومد پیش ما و به حساب متوصل شد به ما که پهلوان یاد من بده، من زج کشیدم، من اذیت شدم، به من فلان شد، من میخوام انتقام بگیرم، فلان میگیرم. حالا کنید اینجا از اینجا که وارد میشه من همراه خودم میرم میچرخونم شینا کار یادش میدم و این چیزا اینو رسیدیم یه جایی، اونجایی که با کامیون رد بشه بله، یکی اینجا یکی تیراهن. اینجا که رسیدیم هرچی آقای صاحبه گفت که حالا براش داستان درست کردیم، یه جوواره کندیم، جوواره بله که مثلا ایشون بخواد ببره توش. حالا ما که وجود نمیکردیم، ما رو زمین تخت میخوابیدیم، ما برای قانه مینداختن رو موی حالی مدن. ولی اونجا یه جوب اینجور کندیم براش و گفتیم شما باید بری اینجور بخوابی. بعد یه ورقانه خیلی کلوفتم بنزه پهنا نقدم، گفت خب من برم اونجور بخوابم. گفتم اصلا به شما هیچ کاری نداری که، شما زیر هستی اصلا به شما تماس هم پیدا نمی کنی، ورق هم انزیم رود برو. مثل من که نمیخواد رو زمین جلو ششم مردم بخوابی و ورق هم انزیم رود کنم. گفت پهلوان اگه 2 میلیون هم به من بدی من نمیرم اونجا بخوام. گفتم به شما کاری که نداری، هیچ وضعیت که بینی مثل مال ما که هر کارشی هم گمه نمیخواد. صاحبه گفت خیلی بلش کن خودش، گفت من خودم درست میکنم. به من گفت گفت من جوری درست میکنم که تام که پهلوانی نفهم، وقتی فیلمو ببینی نفهمی. تیران هم خدا بیاموش هر کارش کردیم که زیر تیران بره، نرفت زیر تیران. برادر من همرام، دادش کوچیک من همرام بود، این سر موا و وزش قیاف و ایناش. از هم اول که رستیم آقا صابر میگو خیلی آقای پهلوان گفتم گویی داداش چه خواهد سرکلتش مثل آقا پردینه، ما نمیفهمدی ها جریان چیه. بعد موقع تیران که شد ما تیران و یه تیران اول یه تیران لاغر ده بله انتخاب کردیم و هر کش کم زیر تیران گفت من که بدل فردین رو بازی کنه. آقا بدلش بود. آقا برادرم گشتیم دور تو میقادا سینمای لانگ شات گذاشتیم دور و تیران گشتیم پشت گردن برادرمون رو خم کردن تیرانو. اون وقت خم کردش و اووردن جلو دوربین و گذاشتن پشت گردن فلان و گفتن دیگه فیگور بگیر فلان دیگه تیران یعنی فلان. همون هیچ داره از دوان همون شالا تو قبولت کن فشار بیارین آقایون، فشار بیارین به درم پایین. خیلی خوب حالا برش کردونی، برش کردونی فشار به جلو، فشار به جلو. همون شالا همون شالا پهلوان فشار بیارین، فشار بیارین. مردان خشن آخرین فیلمتون بود، چند تا فیلم بازی که اگر چند تا از فیلماتون رو اگر اسماشون رو حضور ذهن دارین بینندگان عزیز ببینن و بدونن تهیه کنن فیلماتون رو. اولی فیلم شکوفای امید بله به کارگردانی آقای صفایی، کارگردان آقای رضا صفایی بله دیگه هنرمنداش دیگه حالا اینجا بله. دوم مرد صحرا بود بله، اونو داستانش آقای حسین بهمن نوشت بله و کارگردانش هم آقای جراحزاده سیروس جراحزاده بله بله. فیلم بعدانش هم آقای رضا انجمروز بله بله اینا بودن خدمت. و سومین فیلمم پهلوان بابا بود بله، بعدش گناه زیبایی بود بله، بعدش غول بیابانی بود بله، بعد غول بیابانی کوهزاد بود بله. گل بیابانی رو من تا اونجایی که حضور زندانم با
آقای ایلوش بازی کردی. یعنی به اون یه داستان داره. اول داستانو من خودم نوشته بودم. داستان قولی بیابونو خودم نوشته بودم. خدا رحمت کنه مرحوم محمد اربابو. که داستان دوست داشت که میخوام خودت بازی کنی. که ما بازی کردیم آقای عزیز رفه. هم کارگردانی میکرد هم فیلم برداری میکرد. خدمت رو که از کنم ما تو همین جنگل های کانی ما اونجا بودیم فیلم برداری میکردن چیزا. من اونجا مبتلا شدم، لخت خون اینا ریخته بود تو ریم، چیز کردم خون از اینجا بیرون اومد رو دیدن بچه ها. آقای رفیق گفت که فیلم بردار تعطیل شد. بعد دیگه ما افتادیم محل که داستان زیاده، ما افتادیم مریض خونه و اینا که کارم درازا کشید که بودم برای آقای محمد ارباب گفتن خلیل داره تو بیمارستان میمیره. اینم بنده خدا زده بود سرش، حال فیلم رنگی که من همه فیلمی گرفتم، حالا من چه خاکی سر بکنم آقای رفیعی و اینا و پرخاشگری و این چیزا، چه کار کنم فیلم که اون گفته داره میمیره فلان بیسار. آقای رفیعی میگه ناراحت نشو، من میارم یه کسی که بقیه فیلم تمام کنه. بعد میگه کی میخوام؟ میگم بریم ایلوش. راحتم میگم ایلوش. میگه که من که ایلوش میشناسم، که من نمیخواستم که روی من بخواستم یه فیلم قول بیام رو خیلی لقاب تمو بکنم. که خب حال خیلی لقاب که تو بیمارستان معلوم چیکار بکنیم. مجبور اینا مجبورم شدن آقای ایلوش میارن و که از دنباله کار منو بگیره و چیز کنی. حالا بنزه نیم ساعت فیلم من فیلم برده رومن شده بح. که فیلم تعطیل میشه بح. بعدش ایلوش میارن از صحنه خرس و اینا تو کوه و اینا بح. اون بازی میکنه میارنش اونجا که من خب خدا بود دیگه بله. خوب شدم. خب فیلمای بعدی خودم اومدم به بقیه فیلم تو داستان باز خودمون گو بیر خود تو گدا آقای ارباب دراتی نکن من میرم داستان گو بیر بشین داستان دو که ما رفتیم داستان کردیم دو تا برادر رو خلاص تمام کردیم. فیلم بعدی هم دیگه کوهزار بود که کوهزارم دیگه کوهزار و آقای با عمران باقری الان امریکاست. ابراهیم باقری کارگردانی و همه چیز دست اون. اونم که اون تمام شد. دیگه آخرین فیلم اونم چیز بود دیگه مدان خشن بود. بله. پهلوانی که پهلوانی رو به خوبی انجام میده. خیلی از جوانان ما شاید با دیدن پهلوان به کارشون به ورزش کشیده شد. خدا رو شکر میکنیم که راهای دیگه کشیده نشدن، آموختن از استاد بزرگوار پهلوانی رو. پهلوان نه تنها پهلوانه، اخلاق پهلوانی هم داره. خیلی از وقتی که ما اومدیم گروه کوچه خاطره ها واقعا محبت دارن. بعد به سینما، از سینما گفتن ببینید یک پهلوان میتونه یک بازیگر خیلی خوبی هم باشه، یک ورزشکار میتونه یک بازیگر خیلی خوبی هم باشه، یک بازیگر خوب، یک ورزشکار خوب میتونه خیلی کارهای خوب و مثبت انجام بده. بعد میخواستم از شما تقاضا کنم راجع به سیرک صحبت کنیم. بله بفرمایید. شما فکر میکنم اولین کسی بودین که سیرک رو وارد ایران کردین. بله. بعد در کل دنیا، اروپا، آسیا، نمیدونم همه جا بردید. بله. میخوام بدونم که تو ایران خوب استقبال شد یا کشورهای دیگه با این شیر و مار و نمیدونم خیلی چیزهای دیگه خیلی سرکار داشتیم با اینا هم سر کار داشتید. یک مقدارم از اینا برای ما تعریف کنید. مخصوصا الان وقتی من وارد خونتون شدم دیدم دو تا مار خیلی بزرگی که واقعا خیلی وحشتناک. من که میترسم. آقای کارگردانمون آقای سالی میگه آقای موسوی از این مارا نترس. میگم اجداد منم از این مارا میترسن. واسه که من که آره. بله. خب اصولا خدمتتون عرض کنم سیرک بله یعنی بازی که در حال گردشه. بله. هم لغت انگلیسی به سیکلیشن یعنی حالا یه گردش خون میگن یا گردش چیزا گردش میکنه اینا رو سیرک میگن. بله. بازی که دوره گردی میکنه سیرکه. بله. و سیرک هم اصولا آب و اجدادیشون این از کوهیای قدیم شروع میشه. بله. مثلا من اون سیرک تو ایرلند کار میکردم به نام دافی که کار میکردم. بله. توجه فرمودید. البته ما سرکارمون با اینا هست. آقا تو رو خدا من نخواهش میکنم فقط این سرش بگیرم. نه ببینید اینا هیچ کاری نداره. این یکی از نه از بفرمایید. این یکی از اون مارهایی است که من خدمت شما عرض کردم. دو تا از این مارا رو الان اینجا داره. آقا تو رو خدا من آلا آرزو دارم. بله بزن پوست کردم تو اجازه بدید. نه ترسید. نه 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 آقا همون گردش. یاد خود. نه نه خود.
هیچ خوب نکن، من اینجا هستم. خب نه این سرش رو بگی شما. خیلی سگ اصلی کاری من تو دست هم بله باشید. بله آقا رنگ بروم نه نه چیزی نه. این یکی از اون مارها و دیگرش هم که اونجاست. حالا اینا چجوری هست؟ نرمادن؟ بله بله این اتفاقا نه نرماده هستن. نرم دو تا از این مارها رو دیدیم. من که واقعا دیگه دل تو دلم نیست. بعد با این شیر و مار و نمیدونم فیل و همه حیوان ها سرکار داشتید، چجوری با این رفتار، چجوری اینا رو آموزش میدین، چجوری اینا رو مثلا ببینید الان واقعا من میترسم. خب میدونید اینا سیرک بازیاش باید یه جور باشه، متنوع باشه. بله. حالا مثلا سیرک های چینی اینا اصلا از جانور هیچ خبری نیست. بله. فقط همش تو ردیف و آکروبات هوایی زمین کارار میکنن. بله. و خوبم هستن. بله. اما خب سیرک و این طرف قضیه اروپا و این قسمت ها همیشه توقع هست با جانوره تربیت شده. بله. یعنی چاشنی سیرکه. بله. و اینم ما مثلا برنامه های جونورا رو میاریم میخوام به مردم بفهمونیم که بشر میتونه با محبت بس. حتی به جونورای درنده هم آشنا بشه. تازه فرمودی این نیست، میگه از محبت کارها به میشود، از محبت شیر بنده میشود. اینا واقعا همینه. این شیرها طوری میشن که خب از کوچکی که ما اینا رو تربیتشون میکنیم، محبت بهشون میکنیم، باهاشون کار میکنن. باهاشون کار میکنیم بدون که اذیت به ما بکنن. ولی خب البته بعضی موقع احتمال خطر هست. بله. ولی ما دیگه این به اصطلاح اینا خوب و اخلاق اینا رو میدونیم چه موقع علائم دارن، چه موقع حمله میخوان بکنن، چه موقع میخوان کاری بکنن، احتیاط میکنیم و خودمون رو میپاییم. اولین سیرک اون سرای افسری کار کردیم، اونجا 6 ماه ادامه دادیم، خلاصه افتادیم رو جریان کار دیگه تا حالا که ملازم فرمود فعالیت من در تمام شهرها کشور و مرکز استانا برنامه اجرا کردیم. مردم خب شاد میشن، مردم دوست دارن، تنوع میخوان، از خستگی در برن. خب ما هم دوست داریم که الحمدلله خداوند توفیق داده که توی خدمت باشیم. و الان هم سیرکمون اصفهان تموم شد. برنامهش دو ماه عزاداری من گفتم تعطیل کردن و الان هم برای عید نوروز مثل که از کیش دعوتشون اصلا. کردن سیرکی به تمامانی با تمام تجهیزات و جانورهای تمام همه جانورها. خب اگر این برای بچه های کوچه خاطره ها بله اگر بخوان از این سیرک شما دیدن کنن کجا باید بیان؟ الان بیان بگر. کیش خب ما عید اونجا هستیم. عید همون عید دیگه، عید برنامه بسیار سنگین. چقدر اونجا زمانش چقدره؟ اونجا هستیم فکر میکنیم یکی دو ماه، یک ماه باشه، یک ماه باشه انشالله که یک ماه ازیم دعوتتون میکنیم. ایشال تشریف بیارید. ایشالله زنده باشین، پاینده باشین. پهلوان بعد از پهلوانی به سینما بعد به سیرک. حالا میخوام بدونم که برای آینده ماشالله هزار ماشالله بزنم به تخته، در سنین 88 سالگی برای آینده چه برنامه‌ای دارید؟ والا از شما چه پنو، من گاهی وقتی قلقله کم میده که خودم یه برنامه اجرا کنم ولی ابراهیم پسرم مانع میشه. بله. میگه بابا دست نگهدار، اگه بخوای تو بیای دوباره تو این کار من میرم عقب. کدوم کار؟ مثلا بیام بهش میگم بیام چند تا برنامه خودم اجرا کنم برای تو. اتفاقا اون شما که بازنشسته که نشدید از این کار که میتونی؟ نه هنوز ورزش میکنم الحمدلله، حتی هر روز ورزش دارم اینجا. ماشاءالله. هر روز با وزنه کار میکنم ولی خب آسته آسته، چون یه دکتر دوستم اینا گفت نه فشار زیاد به قلبت نیار. بله. کم کم. بله. کم کم ورزش میکنیم. بله. که رو حال باشیم. و خب خیلی از جوانان دوستان ما سلام رسوندن خدمتتون، التماس دعا داشتن. اگر با مردم عزیز صحبتی داری؟ بله 100%. با جوانان صحبتی داری؟ 100%. چی کار کنن که سلامتی خودشون رو حفظ کنن؟ با مردم داشته باشید بفرمایید. اول روی سخنم به جوانهای عزیز که اولادهای ما هستن، آینده ساز ایران هستن، باید 100% خودشون حس کنن از خطرات، از چیزهای نهی، از خدای نکرده معتاد شدن به بعضی چیزها، نه خودشون حفظ کنن و بدونن که یعنی این برنامه‌ای که بنده اجرا کردم و این کارهای سنگینی که کردم شوخی نیست. یک فیل 1 تن 800 کیلو، البته این فیل که بلند کردم اول 1 تن 800 نبود،
اول 800 کیلو، ولی در مدت 5 سال من روز 2 دفعه بدون وقفه این سیرک با این فیل بلند بکردم تو سیرک انگلیسی به نام جری کاتل. که دیگه اواخر که این آخر به خاطر یه شکستگی که تو پام بود، اینا شب به قول خودمون زغزغ میکرد زغزغ میکرد. من فرداش برنامه تم شد به سارسی میگفتم به سجری گوها، گفتم این فیل دیگه نیارش. یه خنده کرد به طور شوخی، گفت خالی دیگه زورت بهش نمیرسه. گفتم من هم امروز هم 2 دفعه برات بلندش کردم، چی میخوام؟ گفت پس مشکلت چی؟ گفتم ولی من مشکلی دارم پیش خودم. گفت بگو از لحاظ مالی از چی هست؟ گفتم نه از مالی. تو دست گرفتم اشاره کردم، گذرم روی استخون پام نگاه کرد، گفت چی استخون پا؟ گفتم بله. گفت من میدونستم که استخون پای تو اینجا به وضعیتی، از روز اولم نمیذاشتم تو این کارو بکنی. گفتم نه، من خودم تو کار خودم ماجراجوام، دوست داشتم تا حالا هم کردم، ولی الان اینجوری میترسم که. گفتم میگم دیگه فیل نیارم. گفتم که ممکنه یه خواهش بکنم وزنش کنی؟ گفت روز اول وزن کردی؟ گفتم بله. گفتم بالای 800 بوده. گفت میدم وزن کنم. بعدش وزن کردم، گفتم 1800 خورده کیلو شده بودم. از بس من این بلند میکردم، از بلند میکردم دیگه اصلا نمیفهمیدم. این الان یه عکس هست اونجا، لطفاً چشم نشون میدیم به بینندگان عزیز. بخوام مخصوصاً نشونتون بدم که در سن 60 سالگی من این بودم که فیل بلند میکردم. بله. توجه فرمودی؟ بله. این نصیحت میخوام به جوانای عزیزم بکنم. ورزش، اینا این کاری که من کردم معجزه ورزش بوده، فقط معجزه ورزش. تفریحتون ورزش باشه، سلامتیتون رو بیمه میکنه تا آخرم. عزیزان من، فیلی که بلند کردم، این مجله هست، مجله رکوردهای جهانی گینس. بله. گینس 2009. بله. گینس 2009 هست. بله. که من ثبت شده اینجا فیل بلند کردم بنده. بله. عکساش هست، مدارکاش هست، همه چیز هست. عرض کردم دوباره مجدد میگم خدمتون جوانای عزیز، فقط اینا معجزه ورزشی که الان توی سن و سال که من اینجا نشستم قادرم هنوز ورزش میکنم، هنوز ورزشم. چای نمیخورم، هنوز من چای نمیخورم، هنوز این نخ سیگار نکشیدم، چیزای منکرات دیگه که اصلا اونا هیچ. یعنی بدنتون رو حفظ کنید، راه خدا رو بگیرید، توفیق از خداوند بخواید، همیشه سالم باشید. خدمتتون که عرض کنم این اتاقی هست که بیشتر وقت من توش استراحت بکنم. خب جوازم که داشتم البته غیر از اون مجله ها و روزنامه ها که زیاد دارم، ولی شاید در آتی در نظر دارم که تمام اینا رو قاب کنم، خیلی هستم و ترجمه هاشم به فارسی بنویسم که مشتاقان بتونن کاملا با طلبشن بخونن. اینا قابه هست که اکثرم در کپوی هست که اکثرا در از کشورها گرفتم، بیشتر در هندوستان که من بودم زیاد از اونجا تو خود ایران گرفتم، هندوستان بودم. ولی این کپ کپ امپراتوری هست که اولین باری که از ژاپن دعوت شدم برای تلویزیون فوجی رفتم به اونجا، اینو به من دادن. این دیگه سایه دیگه این مرحوم پدرم هست، این عکس خودم هست اینجا که اون کوچیکیم بوده، 3-4 سالگیم، این عکس هم اینجا هست. اینا شما فکر کنید چند نفرن اینا؟ اینا ببینید چه مونتاژی شده اینجا. اینا همه اینا 3 نفرن، ولی مونتاژ قدقی بوده در این سال 1349 بوده، نمال شمسی، مال قمری بوده. این عکس این درمان من عکس رو الان 80 سالی که این عکس رو حفظش کردم، دارم این عکس رو دیگه. این هم دیگه عکس رو هست که دیگه مال کپوی که گرفتم تردم شده. اینا هم تو اینا اونی که برادرم هست عکسش اونجا هست. اینجا بیشتر اوقات به کتاب میخونم من،
علاقه دارم زیاد بگیم، مخصوصا کتاب جانور رو که شما ملاحظه میکنید اینجا از تمام جانوری که ما سررشته به کار می‌داشته باشیم عکس از تمام اینا دارم، کتاب هست مربوط به جانور ها. اینا کتاب بسر مارا هست، این میبینی؟ اسب ترکمن تازه فرگودی. اینجا یه جمله خیلی قشنگی نوشته، اینجا نوشته خداوند متعال فرمود به اراده من اسب از باد آفریده شد، این مخلوق برای دوستانم لذت و برای دشمنانم خاری و مذلت می دهد. قدرت من بر پیشانی او خوبی ها و پرسش ها غنایم نهاده شده، صاحبش را به آن مهربان کردم و قدرت تیاران به دو و بال او عطا نبودم. هنگامی که پس از خلقت به زمین فرود آمدم شیهه زدم و ما به او مبارک باد گفتیم. اسب به پیشانی اسب میگن، نگاه کنی اسب برکت پیشانی اسب. بله البته مجالات و روزنامه خیلی دارم، خیلی جمع‌آوری کردم دارم و بیشتر اوقاتم همینجا هستم، من جای استرادگام همینجا هست یا می‌نویسم. الان دارم کتابی می‌نویسم درباره زندگی، تازه فرمودید تا حالا می‌بینید مشغول نوشتن هستم تا اینجا، دارم سرگذشتم از طفولیتم و تا جایی که رفتم و همه جا رو دارم می‌نویسم. امیدوارم به خدا که بتونم این کتاب سرنوشت زندگیم رو ارائه کنم به دوستانم. اونم وزنهایی که جوانی باشون کار می‌کنم، حال دکترها گفتن دست به اینا دیگه نباید بزنیم، گفتن ما دست نمی‌زنیم دیگه، کار ندارم. گر باغبان که گل به سوی گلشن آورد، شیراز را دوباره به یاد من آورد. البته شعر دیگه هم هست، گفتن خوشا شیراز و وضع بیمه. اینا هرچی گفتن بیمسلمان نبوده. شیراز واقعا شهر گل و بلبل، شهر دوستان جایم که مسافرت کردند به شیراز اومدن، از محبت شیرازی ها برخوردار شدن، همه تعریف میکنن و امیدواریم که این خصلت رو همیشه داشته باشن، فراموششون نشه، چون معروف هستن در دنیا، به خصوص در تمام ایران زبان زد هستن که شیرازا اینجورن، با محبت خونگرم هستن. امیدوارم که این خصلت خوب رو هیچ وقت فراموش نکنید، داشته باشیدش. منم افتخار میکنم که زایده شیراز هستم و همونجا هم خاک میرم دیگه صحبتی ندارم. شما من از برادرها و خواهرها و فرزندانتون پرسیدم، بله اطلاع پیدا کردم که 4 تا نوه دارین، 2 تاشون ایران هستن، 2 تاشون امریکا. بله. اونایی که ایران هستن الان اینجا حضور دارن، امکان داره صدا کنین بیان اینجا تا بینندگان هم آشنا بشن با چهره های این عزیزان؟ لیدا جان بیا ببینم. لیدای عزیز بیا خب این لیدا جون چند سالت عزیزم؟ من 7 سالم. 7 سالتونه. خب الان از اینکه پدر بزرگ شما یک پهلوانه، یک استاده، یک بازیگر خوبیه، چه احساسی داری؟ احساس خوبی دارم. افتخار میکنی به همچین پدر بزرگی؟ بله. زنده باشی انشالله. خب الان داداشت کجاست؟ داداشم الان میاد الان. آخلیل. آفرین. چقدر زیبا. خب به به در خدمت آقا خلیل هم حتی بفهم خب اینم آقا خلیل نوه پهلوان خلیل. حالا چطور شد که اسمش خلیل گذاشتیم؟ خدمتتو که عرض کنم این پدرش دوست داشته که اسم منه بذاره رو این. بله. اینم مادرش چون به رحمت خدا رفته اسم مادرش لیدا بوده، اسم اونم گشته به این گذاشته. بله یه خاطرات همشه زنده باشه. ایشون کلاس دوم راهنمایی هستن، اول یا دومی؟ اول.
اول من. ایشون هم کلاس دومه به قول قدیمی ها ابتدایی. دو تام داریم که اینجا نیستن. اینجا یه دختر پسرم اونجا داری. خب یه یادی هم کنیم امریکان دیگه. بله بله خب. شهرزاد عزیزمون هم اونجاست و خب بله هم داره شوهرش هم ایرانی هست من. خدمتتون که عرض کنم مهندس الکترونیک رتبه خوبی هم داره. خدا رو شکر. یه پسر یه دخترم از اونجا داریم. چون این الان از سر تا سر بله از سر تا سر جهان داره پخش میشه. بله بله از دوست داشتم جهان. بله دوست داشتم از همینجا به اون نوه‌های گلت هم سلامی عرض کنیم و ان شاءالله که پاینده باشن، سلامت باشن. ما ایرانیا افتخار میکنیم به همچنین پهلوانی. همین نوهات هم امیدوارم یه روزی با افتخار کنن به وجود شما بزرگوار. خب در پایان خداحافظی میکنیم دیگه. خداحافظی میکنم به تمام عزیزانم، به تمام هموطنانم، چه در ایران چه در خارج، هر جا هستید. امیدوارم که باز هم خوش و خرم باشید و این سال نو هم به شما تبریک عرض میکنم. امیدوارم که سال پربرکت، سال خوبی برای همه عزیزانم باشه و ما هم زنده باشیم در این کار فرهنگی که شروع کردیم. بازم ادامه بدیم. افتخار میکنیم که وارد کار فرهنگی هستیم. بتونیم اینی که از تلمون اومدی خدمت فرهنگی رو انجام بدیم، شما رو با برنامه هامون خوشحال کنیم. فقط همین رو داریم. زنده باشیم. پاینده باشید. و باز هم تشکر میکنم از اعضای محترم کوچه خاطرات که زحمت کشیدید و این برنامه رو جور کردید. بازم از شما تشکر، از همکاران محترم تو تشکر میکنم. امیدوارم که پاینده باشید. زنده و سلامت ما رو قبول کردید. تشکر از شما. این باعث افتخار گروه کوچه خاطره ها بود که امروز خدمت شما برسن. بله عزیزان، به پایان آمد این دفتر حکایت، همچنان باقی است. این کوچه خاطره ها ادامه داره. همطور که در برنامه های قبلی خدمتتون عرض کردم، خیلی داستان داره، خیلی داستان داره. از اونجایی که واقعا با صداقت بچه های همین گروه کوچه خاطره ها اومدن جلو، خداوند همیشه داره کمکشون میکنه. یکی از کمک های خدا اینه که آقای رامینفر رو سر راه ما قرار میده. آقای رامینفر، رامین رامینفر خودش یک استاد، خودش یک پیشکسوت، خودش موسیقیدان، خودش هنرمند، میاد زنگ میزنه به ما، ما رو از حال روز پهلوان باخبر میکنه، از ما دعوت میکنه که بیای منزل ایشون برای شما عزیزان برنامه بسازیم. من از همینجا تشکر میکنم از آقای رامین رامینفر و خانواده مهربونش و دخترای گلش. واقعا که هر چی بگم کم گفت. این خانواده چقدر پرمهر، چقدر دوست داشتنی، همیشه و همیشه. خیلی از هنرمندایی که پیشکسوت هستن، قدیمی هستن، من تلفن‌هاشون رو نداشتم، آقای رامینفر به من داره کمک میکنه. آقای